به نام حق و بیاد شهدا در ادامه کمک ها امروز از پول دکتر صاحب تاج‌الدین صفی که از انگلستان یک بار $200 آن کرده بودند، دلار آمریکایی، و بار دوم $324 آن کرده بود که در مجموع $524 می شود. کمک هایشان امروز شروع می کنیم از اینجا، بعد با مستقل دیگر ادامه دی شاغلی دکتر تاج‌الدین صفی که انگلستان یا زل $200 لیجلی و او بل زل $330 لیجلی و که مجموعی تو که $530 پیشی مرستن ناد پیدا بود. دلیل اساسی انتشارش این است که حسابدهی شود، شفافیت شود. کسی که پول روان میکنن مثل دکتر صاحب بداند که پولش حیف میل نشده، به امانت خیانت نشده. دلیل دومش این است که بدون تعصب قومی، مذهبی، زبانی و غیره توضیح شده. دلیل سومش این است که هموطنان عزیز از فیسبوک من یا از یوتیوب این ویدیوی کمک‌ها را میگیرن، در فیسبوک خود، در وبسایت خود، در توییتر خود، در وبلاگ خود میگذارن تا همرسانی کنن و اطلاع بدهند. چون میلیون ها افغان در خارج از کشور میخوان کمک کنن اما اعتماد نمیتونن که با کی پول روان کنن که پولشان حیف مال نشود. هموطنان عزیز میدانند که ما 16 سال است از معاش وزارت و وکالت خود کمک میکنیم و 11 سال از پول کمک های که شما روان میکنین. تمام کمک های ما در فیسبوک منتشر می شود به خاطر حسابدهی و شفافیت. میلیون ها دلار در افغانستان آمد، فعلا هم میاد و بازمانده شهدا، به قربانیان و معلولین و امثال هم، اما متاسفانه حساب داده نمی شود که واقعا این کمک ها توزیع شد یا نشد یا به جیب 4 تا افراد رفت. بعضی کسا رو ما میبینیم که نهاد ساختن، جنبش ساختن، جو ساختن، حرکت های دیگه ساختن. قبل از یک موتر عادی بود اما فعلا زیر پایشان لامپوزر است، پول از آسمان نمیبارد. گرانی والو اساسی دلیل که برای داده چی حساب کرد بلکه به توگ شاغل دکتر صاحب صفی باید او اینی چی دیده پیسه مستقل کتاور کرد شویدی، به امانت خیانت ندی شویدی، حیف و مل شوی ندی. او دوام داد چی بیوزن خلقو تا پرت لقومی، مذهبی، سیمایی، جبنی او نور تعصبونه ویچه شویدی. دریم دلیل داده چی زین افغانانو دیما دی فیسبوک نه او دی یوتیوب نه دا ویدیوگانو اخلی او په خپل فیسبوک کی، توییتر کی، ویبسایت کی، ویبلاگ کی اچوي چی همرسانی وکي، شیر وکي، نور افغانانو ته معلومات ورکي چې په افغانستان کې شته او سره چې نه یوازې تاسو د پیسې نه غلا نه کوي بلکې د خپل معاش د وزارت او وکالت نه هم د وزیر خلکو سره مرسته کوي. د افغانانو خپل هیواد کړي نه دي، غواړي چې مرسته وکړي اما له بده مرغه باور نه لري چې څوک ته پیسې ونشي، چې ایفومیل ونشي، په امانت خیانت ونشي. هغه وخت چې دوی د حسابدهی ګوري بیا باور اعتماد کوي، پیسې لیشي. هموطنان عزیز 1000 افغانی برای مردم ما بسیار پیسه است. به خاطر یک سال شکر یک فامیل به عهده میگیرد، بعد 6 ماه چایش به عهده میگیرد. اما که چای یک هموطن خود از چای تلخ به چای شیرین تبدیل کنیم ثواب بزرگ است. هر انسان به اندازه توان خود مسئول است. دیر مننه، تشکر. نمایندهشان حساب کردن 26000 افغانی است که این توضیحش امروز شد. برای ثبت توفیق درویش، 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 برای ثبت کاغذ پی نو، برای ثبت توفیق درویش، برای ثبت توفیق درویش، خارجان برای ثبت توفیق درویش، برای ثبت توفیق درویش، برای ثبت توفیق درویش خارجان، برای ثبت توفیق درویش، برای ثبت توفیق درویش خارجان، برای ثبت توفیق درویش خارجان، برای ثبت توفیق درویش، برای ثبت توفیق درویش خارجان، برای ثبت توفیق درویش، برای ثبت توفیق درویش، برای ثبت توفیق درویش، برای ثبت توفیق درویش. کیم به نمایندگی آمده 26000 افغانی از پول دکتر صاحب صفی، تاج‌الدین صفی و خویش ماده که جای دیگر کمک میکنه. تشکر. خارجان برای ثبت توفیق درویش، برای ثبت توفیق درویش خارجان، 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 برای ثبت توفیق درویش
برگ سبز توفه درویش خانجان، برگ سبز توفه درویش، برگ سبز توفه درویش خانجان. ازاری فعلا کمک میکنیم. برگ سبز توفه درویش، برگ سبز توفه درویش، برگ سبز توفه درویش خانجان، برگ سبز توفه درویش، برگ سبز توفه درویش، برگ سبز توفه درویش خانجان، برگ سبز توفه درویش، برگ سبز توفه درویش، برگ سبز توفه درویش. بنابراین همکاران شهدا اندازه کمک آقای مسعود سلطانی که از خانه توان کرده به 2000 افغانی کمک میکنیم. 11 نفر از خانه است، 2000 از آقای مسعود سلطانی و 2000 هم از جیب شخصی و مجموعی تو که دور سوادوال ده که هر یو سر 1000 افغانی مرسته که 1000 افغانی دی شاغل مسعود سلطانی دی آنان او 2000 افغانی دی اقبال باشد کارت سواب ده برگ سبز توفه درویش خانجان برگ سبز توفه درویش، برگ سبز توفه درویش، برگ سبز توفه درویش، برگ سبز توفه درویش، برگ سبز توفه درویش خانجان، برگ سبز توفه درویش خانجان، برگ سبز توفه درویش، برگ سبز توفه درویش خانجان، برگ سبز توفه درویش. یا برگ سبز توفه درویش. تشکر. منم.